امشب در 24 ایران همچنان در حال بررسی پاسخ آمریکا. میخائیل اولیانوف نماینده روسیه از احتمال طولانی تر شدن مذاکرات وین خبر داده. ادامه درگیری میان ارتش آمریکا و شبه نظامیان طرفدار جمهوری اسلامی در سوریه. دست کم 4 شبه نظامی در شهر میادین هدف قرار گرفته و کشته شدند. و بالاخره با فشار فیفا تعداد محدودی از زنان برای تماشای یک بازی باشگاهی به ورزشگاه آزادی راه پیدا کردند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. خانم ها آقایان سلام به شما. یک روز بعد از پاسخ آمریکا به طرح احیای برجام، پینگ پونگ مذاکرات هسته‌ای دوباره شروع شده. عباس اصلانی، یکی از خبرنگاران رسانه‌های داخلی ایران، به نقل از منابعی در شورای عالی امنیت ملی گفته پاسخ آمریکا یک نه یا آری ساده نبوده و جزئیات مفصلی داره که تا زمانی که لازم باشه مورد بررسی قرار میگیرند. در واکنش میخائیل اولیانوف نماینده روسیه در مذاکرات گفته هر گونه پیشنهاد جدید مذاکرات وین رو طولانی‌تر میکنه. او گفته ممکنه خوشایند نباشه، اما طرف‌ها این حق رو دارن که مطابق با رویه عادی دیپلماسی چند جانبه تغییراتی در متن درخواست ایجاد کنند. سخنگوی دبیرکل سازمان ملل متحد هم به همکارم مریم رحمتی در نیویورک گفته آنتونیو گوترش دبیرکل این سازمان و حسین امیرعبداللهیان تلفنی درباره احیای برجام صحبت کردند. اونا درباره مذاکرات احیای برجام حرف زدن. کار دبیرکل سازمان ملل متحد در هماهنگی با همه طرف‌های گفتگو بسیار مهمه. اونا همچنین درباره موضوعات پادمانی و ضرورت اجماع درباره معاهده منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای هم صحبت کردند. آیا در این گفتگو اونها درباره آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و نظرات آژانس درباره برجام هم حرف زدن؟ نمیتونم دقیقاً بهت بگم که درباره آژانس هم حرف زدن یا نه، اما همونطور که همه میدونن مسائل و مشکلات زیادی در ارتباط با مذاکرات وجود داره، اما امیدواریم همه طرف‌ها به اتفاق نظر برسن. رسانه‌ها در ایران نوشتن امیرعبداللهیان در این گفتگوی تلفنی به اراده جدی تهران برای رسیدن به توافق تاکید کرده، اما گفته تهران هیچ عجله‌ای برای احیای برجام نداره. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا، تقریباً یکم بیش از 24 ساعت بعد از پاسخ آمریکا حالا داره روشن میشه که به نظر نمیاد که در ساعت‌های پیش رو ناگهان دو طرف بگن که به توافق رسیدیم. به نظر ادامه دار خواهد بود باز هم مذاکرات. همطور که اولیانوف هم توییت کرده ممکن هست که این مذاکرات ادامه پیدا کنه، ممکنه که نظرات و پیشنهادات دیگری از سوی ایران بشنویم و این روند باز هم فرداد ادامه پیدا بکنه. در حال حاضر بازی رسانه‌ای که از سوی جمهوری اسلامی ایران آغاز شده در رابطه با پاسخ ایالات متحده آمریکاست. منابع نزدیک خبر دادن، نور نیوز هم البته نزدیک به شورای عالی امنیت ملی این رو نقل کرده که پاسخ آمریکا به جمهوری اسلامی ایران یک پاسخ بله یا خیر نبوده، یک مجموعه نظرات پرجزئیاتی بوده و در حال حاضر جمهوری اسلامی داره اونها رو بررسی میکنه، در سطح کارشناسی داره بررسی میشه و بعد از اینکه نظرات کارشناسان اعلام شد قرار هست که در سطح کلانتری و در سطح بالاتری تصمیم گرفته بشه که چه پاسخی جمهوری اسلامی ایران خواهد داد. در نتیجه دارن الان این رو مطرح میکنند که پاسخ آمریکا بله یا خیر نبوده و پاسخ قاطعی هم نبوده. این نکته است که روش تاکید دارند و باز یک مورد اختلاف دیگری که ایجاد شده مسئله است که آقای بورل چند روز پیش گفته بود پاسخهای ایران به آمریکا یا حالا در جواب متن نهایی اتحادیه اروپا پاسخهای منطقی و معقولی بوده و حالا گفته میشه که آقای بورل در رابطه با پاسخ آمریکا هم همین صفت رو به کار برده، گفته معقول بوده. اما نور نیوز میگه نه، اصلا آقای بورل چنین صحبتی نکرده و فقط راجع به پاسخهای ایران گفته که معقول بودند. اما گذشته از همه اینها اون چیزی که به نظر میرسه همچنان محل اختلاف است و اختلافات بر سرش بالا هم گرفته بحث پاسخهایی است که ایران باید به آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بده. آقای امیرعبداللهیان وزیر امور خارجه ایران صحبتی کردن امروز و گفتند که اجازه نمیدند که این مسئله یک مسئله سیاسی بشه. اختلافات ایران با آژانس باید در سطح اختلافات فنی باقی بمونه و نباید سیاسی بشه. جمهوری اسلامی مدعی هست که اختلافات پیش
پیش آمده با آژانس رو تحریزیش با اسرائیل بوده که مقداری اورانیوم غنی‌سازی شده مثلا در ترقوزآباد قرار داده و ایران رو متهم به این کردن که اونجا فراتر غیرقانونی انجام داده. اما گذشته از همه حالا این نکات ریزی که مربوط است به پاسخ آمریکا، ما امروز از اسرائیل خیلی فردا شنیدیم. صحبت‌هایی که آکسیوس منتشر کرده به نقل از نخست وزیر دولت انتقالی آقای یائیر لاپید که گفته که بخش زیادی از خواسته‌های اسرائیل در پاسخ آمریکا به جمهوری اسلامی ایران لحاظ شده. اسرائیل راضی هست از اون نحوه ارتباطی که آمریکا با این کشور داره و حملاتی هم که به نیروهای تحت حمایت جمهوری اسلامی ایران در سوریه شده نشون دهنده حمایت آمریکا از اسرائیل هست. آقای ایال هولوتا چند روز پیش اومده بود به اینجا به واشنگتن و یک روز پیش از اینکه آمریکا جواب خودش رو به اتحادیه اروپا بده یک جلسه بریفینگ داشت با آقای جک سالیوان مشاور امنیت ملی آمریکا و برت مکگر که فرستاده کاخ سفید هست در امور خاورمیانه و جزئیات پاسخ آمریکا اون زمان یک روز پیش از اینکه عمومی بشه در اختیار اسرائیل قرار داده شده بود. به رغم اینکه آکسیوس میگه اسرائیل در حال حاضر راضی هست از این روندی که مسائل داره طی میکنه، اما از اون ور دیوید بارنئا رئیس موساد در خبری که کانال 13 منتشر کرده گفته که بسیار به ضرر اسرائیل هست اگر این توافق بخواد صورت بگیره. ممنونم از تو سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. سمیرا به موضوع اسرائیل اشاره کرد. همین دقایق پیش سید محمد مرندی مشاور تیم مذاکره کننده ایران در مذاکرات وین توییتی کرده و گفته که اگر آژانس بین‌المللی انرژی اتمی تمرکزش رو روی مسائل فنی بذاره و مسائل کارشکنانه سیاسی از طرف رژیم آپارتاید که اشاره بود طبیعتاً به اسرائیل هست رو کنار بذاره، موضوع هسته ایران حل خواهد شد. این حرفی است که همین دقایق پیش محمد مرندی نزدیک به تیم مذاکره کننده ایران زده. یائیر لاپید نخست وزیر اسرائیل هم در یک کنفرانس خبری گفته فشار این کشور به آمریکا درباره توافق اتمی با ایران نتیجه داده و خواستای کشورش از سوی واشنگتن پذیرفته شده. لاپید با اشاره به فشار اسرائیل بر آمریکا درباره احیای توافق برجام گفته فشارها تاثیر مثبتی داشته و آمریکا بخش گسترده‌ای از حساسیت‌ها و مواردی رو که اسرائیل می‌خواسته در پیش‌نویس‌ها لحاظ کرده. بنی گنتس هم وزیر دفاع اسرائیل برای دیدار با مقامات آمریکایی عازم کشور شده و قراره که به گفته خودش پیامی روشن از اسرائیل درباره مذاکرات با ایران به آمریکایی‌ها بده. شهید ثالث روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از ایالت آلبرتای کانادا با مساق شهید ثالث به نظر میاد که نقشی که اسرائیل داره بازی میکنه پررنگتر از چیزی است که شاید خیلی ها گمانه میزدن. همینطور که حرفای آقای مرندی رو الان توییتش رو خوندم و هم میدونیم که مقامات اسرائیلی در این روزها و هفته‌های گذشته دائما به واشنگتن سفر کردن یا تلفنی در تماس بودن. فکر میکنید که چقدر اسرائیلی ها میتونن باعث موفقیت یا شکست این مذاکرات بشن؟ بله، ببینید اون مواردی که واقعا به نظر من اسرائیل روش اصرار داره، یکی مسئله قرار داشتن سپاه در لیست سازمان‌های تروریستی آمریکا بوده که اون الان ظاهرا حل شده. خیلی برای اسرائیل مهم بود برای اینکه به قول معروف شناسایی سپاه به عنوان یک سیستم تروریستی همون رفتاری باید قاعدتاً باهاش بشه که مثلا با القاعده میشه. یکی دیگه تحریم‌های روی سپاه هستش که اونجور حالا به صورت اقتصاددون‌ها حتی در داخل ایران میگن 1/3 اقتصاد ایران دست سپاه هستش. تحریم‌های سپاه در واقع اقتصاد ایران رو به شدت زیر فشار میذاره. مسئله دیگه که اسرائیل خیلی روش پافشاری داره مسئله آژانس هستش که میخواستن مطمئن بشن که آمریکا آژانس رو زیر فشار نمیذاره که مسئله 3 تا سایت مشکوک یه جوری حل و فصل بشه و جمع و جور بشه و در واقع به جایی هم نرسه. آقای شهید ثالث، این بخش آژانس یه ذره نامشخص و نامفهومه برای خیلی ها. به هر حال آژانس یک زیر مجموعه سازمان ملل متحد هست، یک نقش فنی داره، خیلی نقش سیاسی نداره. اصلا فرض کنید که ایالات متحده بخواد هم نفوذی داشته باشه، چه کار میتونه بکنه؟ آژانس بالاخره باید پاسخ بگیره از سمت ایران دیگه. درسته، ولی اگر شما رفتار آقای آمانو، مرحوم آمانو رو با آقای گروسی مقایسه بکنین متوجه میشین که یک فردی بیشتر تحت تاثیر سیاست‌های خارج از آژانس هستش که آقای آمانو بودش، میستاد جلو آمریکا، میستاد جلو اسرائیل و صراحتاً هم حرف میزد
ولی آقای گروسی رو می‌بینین بلند میشه میره اسرائیل، سفر میکنه میره اسرائیلی که اصلا MP2 رو امضا نکرده، میره اونجا مدارک رو ببینه که علیه ایران هست. به هر صورت شما از نفوذ امریکا و غرب در آژانس و شورای حکام نمیتونید چشم پوشی بکنید. اینها نفوذ خیلی زیادی دارن روی اون کشورها و اگر قرار باشه حالا قطعنامه علیه ایران صادر بشه و یا نشه، به هر صورت غرب، کشورهای غربی و آمریکا و اسرائیل هم از پشت پرده نفوذ خودشون رو دارن. آقای شهید ثالث، نمیخوام به جای آقای گروسی فکر بکنم، ولی گمان میکنم بالاخره درسته که اسرائیل جزء NPT نیست، ولی کسانی که عضو NPT هستن یا کسانی که در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هستن، کشورهایی که عضو هستن خودخواسته رفتن دیگه. یعنی ایران هم میتونه فردا اعلام بکنه که میخوام از آژانس بیام بیرون. تا زمانی که در آژانس هست طبیعتاً باید بر اساس ضوابط آژانس هم فعالیت‌های هسته‌ایش رو دنبال بکنه. اینطور نیست؟ 100% این حرف کاملا درسته، ولی منظور من این بود که با اینکه اسرائیل امضا نکرده NPT رو، البته عضو آژانس هست ولی NPT رو امضا نکرده، با اینکه این کارو نکرده ولی خب انقدر این اتوریتی و قدرت رو داره که مدیر کل آژانس رو بکشه اونجا و مدارک رو بهش نشون بده. ولی این حرف شما کاملا درسته، یعنی ایران تا وقتی که اونجا هستش باید تابع قوانین آژانس باشه. ممنونم از شما. شهیر شهید ثالث، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از آلبرتای کانادا با ما. درباره همین مذاکرات برجام گفتگویی داشتم با آدم بوهلر، مدیر عامل شرکت توسعه بین‌المللی آمریکا و یکی از مقامات دولت دونالد ترامپ. از آقای بوهلر در نظرش رو درباره توافق برجام پرسیدم و اینکه آیا فکر می‌کنه این یک توافق خوب برای آمریکاست یا نه. من به هیچ عنوان طرفدار بازگشت به برجام نیستم، بنابراین اصلا فکر نمی‌کنم این معامله خوبی باشه. بذارید از اینجا شروع کنم. دادن 90 میلیارد دلار به حکومتی که متعهد شده در آمریکا دست به ترور بزنه ایده خوبی نیست. دومی که تمام متحدان ما در خاورمیانه میگن این ایده بدیه. خب به نظرم همین دو نشانه برای مخالفت با این توافق کافیه. گفتید که تمام منطقه فکر می‌کنین ایده بدیه. یادمه که شما با مقامات آمریکایی در جریان مذاکرات اسرائیل و امارات به امارات متحده سفر کردید، با مقامات اسرائیلی و اماراتی دیدار کردید. نظر اونها چی بود وقتی دونالد ترامپ از توافق برجام خارج شد؟ آیا اونها از این موضوع خوشحال بودن؟ بله، اونها هیچ وقت از یک حکومت افراطی حمایت نمی‌کنن و ایران دقیقاً یک حکومت افراطیه. خب چرا ما باید برخلاف خواسته متحدانمون با این رژیم معامله کنیم؟ با توافق ابراهیم که من هم به نوعی با اعضای اون مشارکت داشتم، ما منطقه رو برای مقابله با افراطیگری متحد کردیم. حالا چرا باید اون روند رو مختل کنیم؟ اما زمان توافق برجام پیشین کارشناسان میگفتن ایران ماه‌ها یا شاید حتی سال‌ها تا رسیدن به تسلیحات هسته‌ای فاصله داره. حالا اما تقریبا همه کارشناسان میگن که ایران فقط چند هفته اگر نه چند روز تا رسیدن به سلاح هسته‌ای فاصله داره. فکر می‌کنید جهان الان بدون برجام جای امن‌تریه؟ اگر آمریکا به برجام برنگرده چه گزینه دیگری واقعا وجود داره؟ در این عصر هرگز من ندیدم که شما بدون نگه داشتن پای کسی در آتش بتونید اون رو مهار کنید. برجام و دور جدید مذاکرات به نظر من فقط پاهای ایران رو برای شاید حدوداً 2 سال در آتش نگه می‌داره. در نهایت اونا میتونن سانتریفیوژاشون رو برای منظورهای مختلف توسعه بدن. من فکر می‌کنم این مشکل بزرگیه. برجام مثل چسب زخم میمونه. کاری که میکنه اینه که 90 میلیارد دلار توی جیب یه حکومت تروریستی میریزه. فکر می‌کنید نتیجه این چی میشه؟ مشکل همینه. بذارید سوالم رو تکرار کنم. اگه ایران به برجام برنگرده و به غنیسازی اورانیوم همونطور که در ماه‌های گذشته انجام داده ادامه بده، گزینه جایگزین چیه؟ درگیری نظامی؟ شما کاری رو که لازمه انجام میدید. بذارید دقیق بگم، توافقی که هیچ چیز رو پیش نمیبره و نمیتونه یک حکومت مستبد و تمامیت خواه رو مهار و آروم کنه، توافق خوبی نیست. کاری که ما باید بکنیم ایجاد اتحاد در منطقه و برخوردی تهاجمی‌تر با ایرانه. به ایجاد اتحاد در منطقه و پیمان ابراهیم اشاره کردید. خیلی‌ها معتقدند که این ایران بود که باعث شد این توافق عملی بشه به دلیل مشکلاتی که کشورهای منطقه مثل عربستان سعودی، اسرائیل و امارات با ایران داشتن. فکر می‌کنید ایران نقشی در شکل‌گیری پیمان ابراهیم داشت؟
خب برداشت جالبیه. البته من فکر میکنم میشه گفت ایران به متحد کردن کشورهای منطقه کمک زیادی کرد. من فکر میکنم در جریان توافق ابراهیم همه متوجه شدن که یک مشکل اساسی توی منطقه وجود داره. البته که این کشورها همکاری پنهانی داشتن، اما مشکل اساسی در منطقه دولت‌های حامی تروریسم هستند. وجود این دولت‌ها دلیلی برای ایجاد اتحاد در منطقه بود. پس میشه گفت ایران یه جورایی به شکلگیری این اتحاد کمک کرد. مطمئن نیستم که می‌خواستم به این قضیه کمک کنن یا نه، اما به هر حال کردن. بعضی از جمهوری خواهان میگن فارغ از اینکه رئیس جمهوری بعدی که باشه، اگر از جمهوری خواهان باشه، از توافق احتمالی برجام خارج میشه. من چند هفته پیش با آقای بولتون هم صحبت میکردم، او هم همین رو میگفت. شما چه فکر میکنید؟ من فکر میکنم مشکل میشه گفت. همه چیز بستگی به واقعیت‌ها و شرایط موجود داره و فکر میکنم رئیس جمهور آمریکا چه جمهوری خواه چه دموکرات با توجه به همین واقعیت‌ها و شرایط تصمیم میگیره. مشکلی که من با توافق برجام و دولت فعلی دارم اینه که به نظر میرسه مروری بر سیاست‌ها و توافق قبلیه. من ترجیح میدم توافقی رو ببینم که بر اساس توافق ابراهیم و برای ایجاد اتحاد در منطقه تنظیم شده. بنابراین فکر نمی‌کنم هیچ ضمانتی وجود داشته باشه. فکر می‌کنم هر رئیس جمهوری با توجه به وقایع و شرایط موجود در زمان خودش تصمیم میگیره، اما مطمئناً امکانش هست. آدم بوهلر بود از مقامات دولت پیشین آمریکا. بلومبرگ میگه اقتصاد بیمار ایران تهران رو مجبور به بازگشت به برجام میکنه. بر اساس این گزارش تورم در ماه ژوئن یا تیر ماه نسبت به پارسال در همین ماه بیش از 52% افزایش داشته. بلومبرگ میگه سرعت این رشد تورم در تاریخ ایران بی‌سابقه بوده. این مقاله با اشاره به افزایش 90% قیمت گوشت قرمز نسبت به پارسال و افزایش 200% قیمت برنج گفته ارزش ریال در پایان تیر ماه به 1/4 در برابر دلار رسیده که این کاهش هم رکورد جدیدی در تاریخ اقتصاد ایران بوده. بر اساس این گزارش تحریم‌ها و مدیریت ضعیف اقتصادی در ایران باعث افزایش چشمگیر قیمت مواد غذایی اساسی و به دنبال اون افزایش نارضایتی در بین مردم شده. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا به ما پیوسته. آقای ماشینچیان، چقدر واقعا این تورم در ایران تحت تاثیر فشارهای بین‌المللی و تورم هست؟ چقدر مربوط به سیاست‌های پولی خود بانک مرکزی و دولت ایران؟ درود بر شما. این سوال خیلی خوبیه. از یک طرف ببینید تورم یک مسئله پولیه و این مسئله پولی مستقیما نتیجه سیاستگذاری دولت، یعنی سیاستگذاری داخلی خود دولت ایران. دولت در حال حاضر سیاست‌های تورمی دولت قبلی رو داره ادامه میده و بر برخی از اون سیاست‌ها مفسوده، یعنی در همون مسیر ادامه میده، بیشتر هم داره با آهنگ سریعتری هم در یه مقاطعی از حکمرانی این کابینه جدید تورم افزایش پیدا کرده. اما تحریم ها یه تاثیر داره روی این خدمت عرض کنم تورم و اون این است که منابع دولت رو محدود کرده، درآمدهای ارزی دولت رو محدود کرده و این باعث شده که دولت خیلی از تعهداتش رو برای برآوردن خیلی از تعهداتش دیگه منابعی در اختیار نداشته باشه. در نتیجه ناچار شده که برای جبرانش، برای اینکه این تعهدات رو هر جا که تونسته ازش شونه خالی کرده، ولی یه جاهای دیگه نتونسته. در مورد صندوق‌های بازنشستگی نتونسته، در مورد قیمت بنزین مثلا یه سال دیگه مقاومت کردن، در مورد ارز ترجیحی تا جایی که میتونستن مقاومت کردن، یه بخشیشو کنسل کردن. اما به هر حال تحت فشاره. وقتی تحت فشاره پول بی پشتوانه اصطلاحاً چاپ میکنه، چون پول سیاسی منظور من این نیست که حتما پشتوانه طلا و اینها، ولی پول چاپ میکنه برای برآوردن تعهداتش و این خب به تورم اضافه میکنه. آقای ماشینچیان، این از ایالات متحده بگیرید تا ایران، حالا بعضی جاها کمتر بعضی جاها بیشتر، این به نظر حرفی است که به همه دولت‌ها میزنند که پول بدون پشتوانه نباید چاپ بکنید، دائما میکنن و بعدم تورم میشه. چه امتیازی دولت‌ها در این چاپ بدون پشتوانه میبینن دست کم در کوتاه مدت که جاهایی که حالا به خصوص بیشتر هست مثل ایران یا ونزوئلا همچنان دست به دامان چاپ اسکناس بیشتر میشن؟ این سوال خیلی خوبیه. یه قسمتش برمیگرده به این که کابینه‌ای که 4 ساله است، چون ببینید از زمانی که شما تورم رو خلق می‌کنید تا زمانی که تورم رو احساس می‌کنید در جامعه همیشه یه دوره ترانزیشنی وجود داره. این رو
در حتی این الان کاتینگ اج لبه علم اقتصاد در حال حاضر و راجبش، چون بعد از مثلا بحران 2008 در خود امریکا یا در اروپا هم به همین ترتیب، جاهای دیگه چین به همین ترتیب، انتظار میرفت که تورم رو زودتر بتونن مشاهده کنند و نتونستن. اعداد و ارقام سر به فلک کشید بعد از بحران 2008، یعنی تا قبل از اون در تاریخ سیاستگذاری پولی ما یه همچین اعداد و ارقامی هرگز ندیده بودیم. بنابراین خب کابینه ها این رو به بعد موکول میکنن، حالا کابینه بعدی یه کاریش خواهد کرد. نکته دیگه اینه که بستگی داره به نرخ بهره. گاهی اوقات دولت خب از یه اعتباری، مثلا دولت امریکا خب اعتباری برخورداره و با توجه به نرخ بهره به راحتی اون بدهی رو که داره الان امروز ایجاد میکنه میتونه در طول زمان پرداخت کنه. اون نرخ بهره هم به جایی احتمالاً بر نمیخوره، هرچند که در نهایت اینها یه جایی یه مشکلی به وجود خواهد آورد. اما در ایران خب موضوع خیلی ساده تر از این هاست. موضوع اینجاست که دولت یه سری تعهداتی داره. الان ما میلیون ها بازنشسته داریم و دولت خب باید به اینها مستمری پرداخت کنه. پولی که اینها در طول 30 سال 40 سالی که کار کردن و به دولت پرداختن، مجبور بودن بپردازن برای بیمه بازنشستگی، این پول خورده شده برده شده، دیگه جایی وجود نداره. دولت چاره ای نداره، یا باید دلارهای نفتی رو بفروشه، بانک مرکزی پول چاپ کنه، یا باید همین جوری پول چاپ کنه. وقتی تحریمه همین جوری چاپ میکنه. در مورد بودجه مثلا شرکت‌های دولتی، انبوهی از شرکت‌ها هستن که بعد از انقلاب اینها دولتی شدن، اکثرشون زیانده هستن. این شرکت‌های زیانده هر سال یه بودجه میخوان، اینو باید چاپ کنه و بنابراین دولت کار دیگه از دستش ساخته نیست، به خاطر اینکه یا باید هزینه سیاسی به خیابان آمدن مردم رو بپردازه، یا باید پول رایگان، پول مجانی چاپ کنه، پول که براش هزینه کمی داره چاپ کرد. طبیعتا این دومی رو انتخاب میکنه. تا فردا هم به هر حال خدا بزرگی اونها. ممنونم از شما. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا. در سومین روز متوالی از درگیری نیروهای تحت فرماندهی آمریکا با شبه نظامیان مورد حمایت ایران در سوریه، دست کم 4 شبه نظامی در شهر میادین کشته شدند. منابع محلی به رویترز گفتند این شبه نظامیان زمانی که در حال آماده شدن برای پرتاب موشک به مواضع آمریکا بودند، هدف هلیکوپترهای آپاچی قرار گرفتند. سازمان ملل متحد خواستار توقف حملات و خویشتن‌داری طرفین درگیر در سوریه شده. سازمان ملل در جریان این حملات هوایی قرار گرفته. ما نگران اوضاع ناپایدار منطقه هستیم و از تمامی طرف‌ها در سوریه می‌خواهیم تا خویشتن‌داری کنند، از تشدید تنش خودداری کنند. سازمان ملل از حفظ تمامیت ارضی سوریه دفاع می‌کند. روزنامه واشنگتن پست میگه روسیه استفاده از پهپادهای تهاجمی ایران رو در جنگ اوکراین شروع کرده. به نوشته این روزنامه، در حالی که چین و هند از فروش تسلیحات به روسیه امتناع کردند، ایران در کنار ارسال صدها پهپاد انتحاری به روسیه، شبکه زیرساختی خودش رو برای دور زدن تحریم‌ها با روسیه به اشتراک گذاشته. واشنگتن پست نوشته پهپادهای ایرانی شاهد بیش از همه مورد استفاده ارتش روسیه است، پهپادهایی که قبلاً در عراق و سوریه با موفقیت آزمایش شده بودند. در این گزارش اومده که ایران نه فقط برای روسیه جنگ افزار فراهم میکنه که در دور زدن تحریم‌ها به ویژه در فروش نفت هم به کمک مسکو اومده. این گزارش به نقل از مقامات اطلاعاتی گفته در صورت بازگشت به برجام و لغو تحریم‌ها علیه تهران، کمک مالی ایران به روسیه آسان‌تر میشه. بردیا افشین خبرنگار ما در کیف همراه ماست. بردیا، اول به ما بگو چه جزئیات بیشتری میدونیم در مورد استفاده از پهپادهای ایرانی؟ اون چیزی که در این گزارش اومده یک هشداریه به غرب، هشداری از سر اینکه یک ائتلاف نظامی گسترده ممکنه بین ایران و روسیه شکل بگیره. به هر حال چیزی که غرب همواره نگرانش بوده، شکل‌گیری چنین ائتلافایی به خصوص پس از 6 ماه که از جنگ میگذره. خیلی تصور میکنن این انبار در واقع تسلیحاتی روسیه ممکنه به ته کشیده شده باشه، ممکن روسیه رو کنه به کشورهایی که در عرصه های دیگه هم پیمانشن، مثلا چین، مثل هند، که حتی در جنگ با اوکراین موضع بی‌طرف داشتن، گاهی اوقات حمایت دیپلماتیک کردن، اما تا اینجا چین و هند هیچ کمک تسلیحاتی به روسیه نکردن. اما حالا
به زعم نویسنده پرسابقه، ستون‌نویس پرسابقه واشنگتن پست، این ایرانی که تامین کننده تسلیحات برای روسیه، یک تامین کننده حیاتی و این البته این گمان زنی ها هم پیشتر میشد. خب مثلا جک سالیوان مشاور امنیت ملی کاخ سفید او گفته بود که مقامات روسیه چند باری به ایران رفته بودن، به کاشان سر زده بودن و این پهپادهای شاهد و انواع مختلفش رو مقامات ایرانی جلوی اونها گذاشته بودن، عرضه کرده بودن و قرار بوده که چند صدتایی به روسیه فرستاده بشه که در این جنگ ازشون استفاده بشه. اونها این حالا تاییدی است برای اینکه این پهپادها فرستاده شده. حالا این پهپادها میتونن خیلی کلیدی باشن. به هر حال در برخی از مناطق درگیری بین نیروهای روسیه و اوکراین، به خصوص در جنوب، جنگ پهپادی وجود داره. پهپادهای انتحاری هستن که به اهداف یکدیگر میزنن. به نظر میرسه که اوکراینی ها تونستن در این زمینه موفق باشن و این میتونه خب موازنه رو به نفع روسیه رقم بزنه. اگه پهپادهای ایرانی مورد استفاده قرار بگیرن، استفاده پهپادها در جنوب به خصوص در کریمه، البته اوکراین تاییدش نمیکنه، کمک کرده که اوکراین در واقع از موضع تدافعی به موضع تهاجمی بره و خب گرفتن پهپادهای ایرانی میتونه کمک موثری برای روسیه در این جنگ باشه. ضمن اینکه نه فقط پهپادها، ایران به نظر میرسه که خب همونجوری که گفتی به عنوان یک متخصص دور زدن تحریم ها معرفی شده، میتونه در این راه به روسیه کمک کنه در این جنگ فرسایشی که ادامه دار خواهد بود. ضمن اینکه ما پیشتر هم شاهد این بودیم که ماهواره خیام رو روسیه کمک کرده به ایران که به هوا بفرستن و این ماهواره به نظر میاد که در ابتدا مأموریتش اینه که کمک اطلاعاتی کنه به روسیه در جنگ با اوکراین. بعد تصویری که ما اینجا در بیرون داریم از اوکراین میگیریم، به نظر میاد که تشنج بیشتر شده در بسیاری از نقاط اوکراین. این حمله اخیر رو داشتیم به قطار اوکراینی، بحث تأسیسات هسته‌ای اوکراین هست. تو که اونجا روی زمین داری از نزدیک رصد میکنی، آیا شرایط به نظر داره بدتر میشه؟ باید گفتش که خود اوکراینی ها شهروندانشون وقتی صحبت میکنیم، وقتی اتفاقی مثل حمله به قطار رخ میده، اونها میگن که هر چقدر بیشتر مورد حمله نیروهای روسی قرار بگیرن، بیشتر عزم و ارادهشون بالاتر میره و که بتونن مقاومت کنن. نه فقط تو جنگ فرسایشی، نه فقط جنگ میتونه جنگ لوجستیکی باشه، جنگ میتونه جنگ اراده ها هم باشه. حمله به قطاری که در مرکز اوکراین اتفاق افتاد، به نظر میرسه که جامعه اوکراینی رو به حالت انزجار برده. طی هفته‌ها ما شاهد چنین حمله‌ای نبودیم، برخلاف ادعایی که همواره روسیه مطرح میکنه اینکه اهداف غیر نظامی مورد هدفش نیست. ما شاهدیم که این اتفاق افتاده، 25 غیر نظامی کشته شدن، 2 تا کودک در بینشون بوده. ولی خب اوکراینی‌ها میگن که این اراده اونها رو بیشتر و بیشتر میکنه. اما برگردیم به مسئله زاپاریژا که بهش اشاره کردی. خب بزرگترین نیروگاه اتمی در اروپا است. نه فقط نگرانی در واقع میتونه زیستی باشه، به هر حال ممکنه یک فاجعه اتمی اونجا رخ بده، نشت اتمی که ممکنه زیست رو در شعاع 10 کیلومتر مختل بکنه و از یه طرف دیگه ممکنه اوکراین رو در بحران انرژی فرو ببره. در بهترین روزگار 20% تأمین کننده انرژی اوکراین بوده، برق اوکراین رو تأمین کرده این نیروگاه. حالا نگرانی اینه که روسیه این برق رو ببره به شبکه خودش، مثلا به سمت کریمه، و این میتونه که اوکراینی ها رو در زمستان در پیش رو در معرض قرار بده و این میتونه نگران کننده باشه برای اونها. میبینم که ناقوس پشت سر تو هم به صدا در اومده. فکر می‌کنم یه 3 دقیقه البته تأخیر داره، یعنی به زودتر از موقع داره صدا میده. میخوام این ازت بپرسم بردی، ما الان میبینیم که اونجا تو در کیف هستی، پشت سر تو به نظر شهر کم و بیش آرام میاد. میخوام بپرسم زندگی عادی در اون پایتخت خودت که میری بیرون چطوری؟ آیا مثلا میشه رفت کافی شاپ، میشه رفت نونوایی‌های زندگی عادی در سطح شهر جریان داره یا کم و بیش مردم در شرایط جنگی در خود پایتخت هم هستن؟ فرداد باید بگم که یک روند 6 ماهه‌ای بوده. 6 ماه هراس و تشویش همیشه وجود داشته. ممکنه در زمانی این درجات تشویش و هراس کمتر شده. یادمون نرفته که طی 3 روز اول خیلی تخمین می‌زدن این کیف اینجا سقوط خواهد کرد.
اون موقع اون زمان تشویش و هراس اینجا بسیار بسیار بالا بود. نیروهای روسیه به 10-15 کیلومتری اینجا آمدن و در نزدیک اینجا بودن و خیلی احتمال سقوط اینجا رو میدادن. اون زمان زندگی اینجا مختل شده بود. اما من همین الان نیم ساعت پیش با یک کارآفرین صحبت میکردم. اونها تا ماه 5 میلادی و اواسط بهار کسبشون رو ول کرده بودن، اما برگشتن کسب و کارشون به 60% کسب و کار عادی برگشته و به نظر میرسه رفته رفته به زندگی عادی برمیگردند، اما زیر سایه هراس همیشگی. اما این هراس طی چند روز گذشته کمی بیشتر بود به واسطه اون تقارن همزمانی تقویمی. 6 ماه از جنگ گذشته بود که همزمان بود با سالگرد استقلال و ما شنیدیم هم رئیس جمهور هشدار داده بود، هم وزارت امور خارجه آمریکا که ممکنه تشدید بشه و این بسیار نگران کرده بود شهروندان اوکراین رو. بردیا افشین در کیف پایتخت اوکراین، ممنونم از تو. امروز پنجشنبه راهپیمایی دادخواهی شماری از خانواده‌های جانباختگان هواپیمای 752 اوکراینی به سمت اتاوا به پایان رسید. این راهپیمایی به پیشنهاد مهرزاد زارعی، پدر آراد زارعی آغاز شد. او 15 روز پیش با در دست داشتن عکس مادران دادخواه و پای پیاده از آرامگاه پسرش در ریچموند هیل به سمت دفتر نخست وزیر کانادا در اتاوا حرکت کرد. خانواده‌های دادخواه نزدیک به 400 کیلومتر رو پیاده طی کردند تا مستقیما نامه اعتراضیشون رو به جاستین ترودو نخست وزیر کانادا تحویل بدن. اونها در متن این نامه از آقای ترودو پرسیدن که چرا نام سپاه پاسداران رو در فهرست گروه‌های تروریستی این کشور قرار نداده. اونها روزانه نزدیک به 30 کیلومتر رو پیاده طی کردن. گفتن که امروز میخوان مستقیما با ترودو دیدار کنن، در غیر این صورت همونجا تحصن میکنن. مهسا مرتضوی همکارم از اتاوا با ماست. مهسا، بعد از مسافتی طولانی بالاخره به پایتخت کانادا رسیدند. چقدر خواستشون عملی شده تا اینجا؟ فرداد، همونطور که خودت توضیح دادی حدود 400 کیلومتر پیاده روی بوده طی 16 روز. مهرزاد زارعی همراه با خیلی از خانواده ها و فعالان حقوق بشر، کنشگرهای سیاسی مسیر رو طی کردن. البته مهرزاد تنها کسی بود که ثابت بود در این پیاده روی. دیگر افراد او را همراهی می‌کردند و به تدریج عوض می‌شدند. امروز به پایتخت کانادا رسیدن. من الان مقابل ساختمان پارلمان هستم. اگر 1 ساعت پیش با تو صحبت می‌کردم اینجا جمعیت زیادی از خانواده‌های دادخواهان حضور داشتن، از کسانی که پیگیر مسیر دادخواهی برای پرواز PS 752 هستند. همونطور که گفتی قرار بود با خود آقای جاستین ترودو ملاقات داشته باشن، اما این امکان میسر نشد به دلیل اینکه آقای ترودو امروز در شهر حضور نداره. اما از پارلمان نماینده نخست وزیر با 3 نفر از نماینده های خانواده های دادخواه از جمله آقای حامد اسماعیلیون سخنگوی پرواز PS 752، آقای اردشیر زارزاده از فعالان حقوق بشر و خود مهرزاد زارعی داخل ساختمون رفتن. فکر می‌کنم چیزی حدود 1 ساعت با نماینده نخست وزیر صحبت کردن و درخواست‌های اصلیشون رو اعلام کردن. من میخوام آقای حامد اسماعیلیون رو دعوت کنم به ما بپیوندن، از خودشون سوال بکنم که خواسته های اصلیتون چی بود و نتیجه این صحبت‌هایی که داشتید چطور بوده؟ در درجه اول خود خواسته آقای زارعی بود که میخواستن نخست وزیر رو شخصا ببینند و معاون پارلمانی قول داد که این دیدار رو میسر بکنه در روزها و هفته‌های آینده. در مورد روز 1000م این فاجعه صحبت شد که 4 اکتبر خواهد بود و خواسته هایی که مهرزاد داشته و خواسته هایی که بقیه خانواده ها دارن مبنی بر قرار دادن سپاه در لیست گروه های تروریستی، مبنی بر قرار دادن تحریم های هدفمند بر مقامات جمهوری اسلامی و بردن این پرونده به ایکائو، از همه مهمتر که اگر میخوان خانواده ها صبر بکنن، اگر میخوان خانواده ها چند ماهی صبر بکنن تا این پرونده مرحله بعدی بره، نشانه های مثبتی به طرف خانواده ها بفرستن که مشخص بشه که جدیت دارن. در مورد جزئیات پرونده صحبت شد، در مورد این تصمیمات صحبت شد. به نظر میاد که تحریم های هدفمند ممکنه به زودی اجرا بشه. مسئله سپاه هنوز در حال بحث هست و مسئله بردن پرونده به نهادهای بین‌المللی.
در ادامه این مسیر قرار هستش که 4 اکتبر یک راهپیمایی تشکیل بشه. آیا اگر این خواسته‌های شما عملی بشه راهپیمایی خواهد شد یا در هر صورت این اتفاق میفته؟ آقای زارعی قصد داشتن امروز جلوی پارلمان بنشینن و به تحسن ادامه بدن، ولی با صحبت‌هایی که با نماینده نخست وزیر داشتن قانع شدن که این عمل رو تا روز 4 اکتبر به تأخیر بندازن، با نخست وزیر دیدار بکنن و بعد اگر این خواسته ها اجابت نشده بود ایشون میخوان اینجا تحسن بکنن. بسیار ممنونم از وقتی که به ما دادید. کمی برگردیم به چند ساعت قبلتر. یک تجمع اعتراضی روبروی سفارت پیشین جمهوری اسلامی در اتاوا تشکیل شد، جایی که مهرزاد زارعی بیانیه‌ای رو در اونجا قرائت کرد. در این بیانیه آمده بود تا جمهوری اسلامی وجود داره ما اجازه نخواهیم داد، خانواده‌های دادخواه اجازه نخواهند داد که درهای این سفارت باز بشه. رسانه‌های غیر ایرانی هم خیلی توجهشون جلب شده بود با توجه به اینکه این مسیر چندین روز ادامه پیدا کرده بود. از رسانه‌های مختلف هم اینجا حضور داشتن و همونطور که قبلا هم گفتم نماینده نخست وزیر هم وقت بسیار طولانی رو در اختیار خانواده‌های دادخواه گذاشت و در نهایت مهرزاد زارعی و دیگر کسانی که برای این مسیر دادخواهی آمده بودن با یک لبخند این ساختمان رو ترک کردن و امیدوار هستن که این مسیر دادخواهی به خوبی ادامه پیدا بکنه. مهسا مرتضوی همکارم از اتاوا پایتخت کانادا، ممنونم از تو. امروز برای نخستین بار در طول 40 سال گذشته 500 زن ایرانی برای تماشای یک مسابقه باشگاهی از در شرقی ورزشگاه آزادی وارد بخش کوچکی از طبقه دوم شدند. جایی که به گفته معاون امور زنان ریاست جمهوری کاملا جداسازی شده بوده، به حدی که تماشاگران زن حتی صدای تماشاگران مرد رو هم نمی‌شنیدند. شماری از زنان تماشاگر از سحر خدایاری معروف به دختر آبی که سال 98 به خاطر تلاش برای ورود به همین ورزشگاه دستگیر شد و بعد خودکشی کرد هم یاد کردند. تعدادی از زنانی که پشت درهای بسته ورزشگاه مونده بودند هم در شبکه‌های اجتماعی از محدودیت‌هایی مثل انتخاب گزینشی تماشاگرها، عرضه کمتر بلیت یا حضور نیروهای حراست نوشتند. میرشاد ماجدی سرپرست ریاست فدراسیون فوتبال پیش از شروع بازی زنان تماشاگر رو دعوت به حفظ عفاف کرد. فیفا اخیراً نامه‌ای به فدراسیون فوتبال ایران ارسال کرده و گفته زنها هم باید از حق تماشای بازی‌های فصل جدید لیگ برتر برخوردار باشند. الی خورسندفر جامعه شناس ما رو همراهی میکنه. خانم خورسندفر، تلخ و شیرینه که آدم میبینه بالاخره تعدادی از زنان تونستن وارد سالن بشن، ولی در این حال تلخ و باور نکردنی که در سال 2022 هنوز هم کشوری هست مثل ایران، جزو معدود کشورهای دنیا اگر تنها کشور نباشه، که زنان برای رفتن و تماشای یک بازی ورزشی با چنین محدودیت‌های روبرو هستند. بله، خب باید گفتش جای بسیار تأسف داره، مخصوصا هزینه‌ای که داده شد برای این جریان و اون هم خودسوزی دختر آبی و که سحر خدایاری ملقب به دختر آبی هستش. ولی من فکر می‌کنم با توجه به این که بالاخره سیستم حاکم پذیرفته که عقب نشینی کنه موازی تو سخت خودش، این یک نقطه عطف هست و یک اتفاق خوب محسوب میشه. از این لحاظ من برای اینکه بیشتر به این مسئله بپردازم باید یک گزینه رو مطرح کنم، اینکه در تعریف و اختلاف بین تعریف و واقعیت یک مفهوم سیاسی به نام نظام‌های خودکامه، نظام‌های توتالیتر، و اون این هستش که وقتی که این کلمات گفته میشه در تعریف این نظام‌هایی که مبتنی بر رضایت مردم نیستن، آنچه که به ذهن متبادر میشه این هستش که اینها میتوانند تحت هر شرایطی سیاست‌ها و در واقع ایدئولوژیشون رو اجرایی کنن. اما بحث اینه که در واقعیت همچین چیزی امکان پذیر نیست، یعنی اونقدر که این کلمه مطلق، این
این کلمات مطلق هستن در توصیف این نظام‌های سیاسی انقدر مطلق نیستن، به خاطر اینکه معناهایی وجود داره. این معناها یک سریش برمیگرده به روابط بین‌المللی که دارن، نظارت نهادهای بین‌المللی، و معنی بعدیش هم که خیلی مهمه برمیگرده به نظام اجتماعی تحت عنوان اتفاقهای من جمله کنش‌های مدنی که دارن برای اینکه به عنوان مانع عمل می‌کنن برای اینکه نظام سیاسی نتواند همه آنچه را که می‌خواهد اجرایی کند. خب ما در این موضوعیت می‌بینیم که مجموعه عواملی از این معناها دست به دست هم داده که در نهایت منتهی به این شده که حاکمیت کوتاه بیاد. یکیش کنش‌های مدنی بوده که زنان داشتن و بهای به اون سنگینی پرداخت کردن بابتش. دومین خب این صدا از طریق شبکه‌های اجتماعی به گوش نهاد بین نظارتی فیفا رسید و گزینه سوم من فکر می‌کنم که مسئله برجام که این وسط وجود داره و برای جمهوری اسلامی برای اینکه بتواند به منابع مالی خودش دسترسی پیدا کنه، برای اینکه بتونه در عرصه داخلی تسلط داشته باشه، این گزینه هم در این شرایط حساس یکی از دلایلی بودش که عقب نشینی کرده حاکمیت از این موضوع. خانم خرسندفر، به نظر میاد تناقض‌های زیادی هم در همین نظام جمهوری اسلامی هست. چطوری این رو ارزیابی می‌کنید؟ یعنی شاید نزدیکترین حکومت بهش حکومت طالبان رو بشه نام برد، ولی خب اونها یک پارچه هستند، یعنی زنان رو تقریبا در هیچ عرصه‌ای راه نمیدن. ایران مثلا می‌بینید که حالا به 1001 دلیل اجازه میدن که زنان در دانشگاه تحصیل بکنن، حتی در همون مجلس شورای اسلامی هم نمایندگان زن هست، ولی بعد یک چیز خیلی به نظر شاید ساده مثل رفتن به استادیوم ممکن نیست. این تناقض رو چطوری میشه ارزیابی کرد؟ ببینید، اولا که اون فضای اجتماعی که و نیروهای اجتماعی که در ایران هستن قابل مقایسه با افغانستان نیست. افغانستان به دلیل اینکه سالها درگیر جنگ‌های داخلی بوده، اون انسجام اجتماعی در بین مردم وجود نداره و مردم بسیار ایدئولوژیک‌تر هستن از مردمی که در واقع نظام اجتماعی ایران رو تشکیل میدن. یکی از دلایلی که ما این تناقض‌ها رو می‌بینیم این هستش که نظام سیاسی به دلیل موقعیتی که در منطقه داره و به دلیل امتیازاتی که می‌خواد از منطقه بگیره و ضمن اینکه با یک نظام اجتماعی طرف است که طی 43 سال اجازه نداده که با آسودگی در واقع حکومت بکنه، از این رو مجبور هستش که گاهی امتیازاتی رو یعنی بده به نظام اجتماعی و به مردم، امتیازاتی که اثر رضایت نیست، در تضاد با عقاید و منافع ایدئولوژیکیش هست. ولی از اون ور ما دیدیم که در رویکرداش این بوده به محض اینکه جایی این امتیازات رو داده، در جای دیگری برای نمایش قدرت و نمایش تمامیت‌خواهی خودش عرصه رو تنگ‌تر کرده، ماشین رعب و وحشت رو بیشتر به کار انداخته. مثال شاهد این مسئله همون در مسئله اعدام‌ها، زمانی که 3 نفر از معترضین آبان رو منصرف شد از اعدام کردنش در مسئله هشتگ هایی که زده شد، در مدت بسیار کوتاهی بعد نوید افکاری رو اعدام میکنه، علی‌رغم اینکه همون فضای کنشگری نسبت به مسئله اعدام در خصوص این فرد وجود داشته. اینها رفتارهایی است که نظام سیاسی خواهد داشت، امتیازاتی خواهد داد و بلافاصله بعد از دادن امتیازات یک فضای رعب و وحشت ایجاد خواهد کرد. الی خرسندفر، جامعه شناس، ممنونم از شما. و میرسه به پایان 24 امشب. برنامه رو با تصاویری زنده از مرکز فضای کندی در فلوریدا به پایان میبریم.